This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 57. Exercise 57. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. او گاهی قبل از من غذایش را می‌خورد. او گاهی قبل از من غذایش را می‌خورد. تو معمولاً روزی 3 بار غذا می‌خوری. تو معمولاً روزی 3 بار غذا می‌خوری. شما معمولاً بعد از ساعت 12:30 ناهارتان را می‌خورید. شما معمولاً بعد از ساعت 12:30 نهارتان را می‌خورید. آنها معمولاً چه ساعتی شام می‌خورند؟ آنها معمولاً چه ساعتی شام می‌خورند؟ اونا معمولاً چه ساعتی شام می‌خورند؟ اونا معمولاً چه ساعتی شام می‌خورند؟ دیروز چه خوردید و حالا چه می‌خورید؟ دیروز چه خوردید و حالا چه می‌خورید؟ 3 روز قبل چی خوردین؟ 3 روز قبل چی خوردین؟ هفته قبل به من چه گفتید و حالا چه میگویید؟ هفته قبل به من چه گفتید و حالا چه میگویید؟ هفته قبل به من چی گفتین و حالا چی میگین؟ هفته قبل به من چی گفتین و حالا چی میگین؟ موضوع چیست؟ موضوع چیست؟ موضوع چیه؟ موضوع چیه؟ جریان چیه؟ جریان چیه؟ بعداً جریان را به شما میگویم. بعداً جریان را به شما میگویم. بعداً موضوع رو به شما میگم. بعداً موضوع رو به شما میگم. فقط یک کمی از موضوع رو به پسرش گفت. فقط یک کمی از موضوع رو به پسرش گفت. کی موضوع را به زنت میگویی؟ کی موضوع را به زنت میگویی؟ کی موضوع رو به زنت میگی؟ کی موضوع رو به زنت میگی؟